سلام دوستان و همراهان گرامی، خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از کانال یوتیوب کاف زبان. امروز هم میخوایم 3 مکالمه انگلیسی رو با هم دیگه یاد بگیریم. قبل از شروع این مکالمه ازتون میخوام که حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و برای دوستاتون بفرستین. اگه خواستین فایل این ویدیو رو به صورت PDF دانلود کنین، عضو کانال تلگرام ما بشین که لینکش توی کپشن همین پست و در قسمت اباوت کانال موجوده. دانلود کنید، عضو اون کانال تو تلگرام بشین و فایل رو دانلود کنید. دوستان، اولین مکالممون در رابطه با پیش پزشک بودن at the doctor's office، یعنی در آفیس دکتر بودن، در مطب پزشک بودن. مکالمه به این صورته که بین دکتر و کثی دکتر. What seems to be the problem? What seems to be the problem? به نظر میرسه که مشکل چیه؟ Well, I have a bad cough and a sore throat. I also have a headache. ببینید تلفظا رو. Well, I have a bad cough and a sore throat. I also have a headache. خب من یک سرفه بد دارم و گلودرد و همچنین سردردم دارم. Headache. How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms? چه مدتی که این علائم رو شما دارین؟ symptom به معنای علامت، نشانه است، علائمه. About 3 days now. این نزدیک 3 روز شده تا الان. And I'm really tired too. و واقعا هم خسته هستم. همچنین it sounds like you have got the flu. به نظر میرسه که شما آنفلوانزا گرفتی. Take aspirin every 4 hours and get plenty of rest. It sounds like you have got the flu. به نظر میرسه که شما آنفلوانزا گرفتی. Take aspirin every 4 hours and get plenty of rest. آسپرین بخورید هر 4 ساعت و کمی هم استراحت کنید. Make sure you drink lots of fluids. Make sure you drink lots of fluids. مطمئن شین که شما مایعات زیاد بخورید. Make sure به این معناست. Call me if you are still sick next week. Call me if you are still sick next week. با هم تماس بگیرید اگه شما هنوز مریض بودید هفته بعد. Okay, thanks. اوکی، ممنونم. یه سری نکات داره اینجا، قسمت هایی که ایتالیک شده، کج نوشته شده، اینجا با هم بررسیشون میکنیم. What seems to be the problem means what is the problem. به این معنی که مشکل چیه. Notice that the intonation falls at the end of the question. The doctor wants information, not a yes/no answer. بگه توجه کنید که اینتونیشن ما در آخر سواله دکتر اطلاعات میخواد، نه یک پاسخ yes یا no، آره یا نه. A bad cough, a sore throat, a headache. Notice the article a before each symptom. قبل از هر کدوم از این علامت ها حرف تعریف a میاد. About is used to mean more or less. About استفاده میشه به این معنی که بیشتر یا کمتر. It's used here to give an estimate of time. اینجا استفاده میشه به خاطر اینکه یه تخمینی از زمان داشته باشیم. Take aspirin, get rest, make sure, call me. Notice the doctor uses the simple tense here to give instructions. این کلمات رو دقت کنید که دکتر از اینا استفاده میکنه، جملات ساده که دستور بده. To give instructions. This is the imperative form of the verb. این حالت امریه، شکل امریه فعل ها هستش. Still sick. به این معنی که continue to be sick، یعنی که ادامه داره مریض بودن شما، هنوزم بیماره. مکالمه دوممون asking directions یعنی سوال پرسیدن در رابطه با جهت هاست، سمت و سوها، آدرس ها. مکالمه به این صورت بین مارک و نانسی هستش. مارک میگه excuse me, could you tell me where the library is? Excuse me, could you tell me where the library is? ببخشید میشه بهم بگین که کتابخونه کجاست؟ Yes, it's that way. بله، از اون راهه. You go 3 blocks to Washington Street. 3 بلوک به سمت خیابون واشنگتن میرید. Then turn right. سپس به سمت راست بپیچین. It's on the corner. در طرف گوش است. Across from the bank. در اون وره یا در عرض بانک. اون وره بانک. Thanks, I've only been in town a few days. متشکرم، من فقط چند روزه که در این شهر هستم یا بودم. So I really don't know my way around yet. بنابراین من واقعا
راه ها رو در این دور و بر نمیدونم، مسیرها رو. Oh, I know how you feel. آها، من میدونم که چه احساسی داری. We moved here a year ago. ما به اینجا نقل مکان کردیم یا اومدیم یه سال قبل. And I still don't know where everything is. و هنوزم نمیدونم که چیزها یا جاها، مکانها کجا هستن. به این منظور نکاتی که این مکالمه داره could you tell me is slightly more polite than can you tell me. میگه تا حدودی مؤدبانه تر از اینه که ما بگیم can you tell me میشه بهم بگی. اوکی، چون could you رو آورده. Yes, it's that way. Notice the stress on that. The speaker is pointing in a certain direction and wants to emphasize that direction. که دقت کنین به استرس فشاری که روی کلمه that هستش. Yes, it's that way. به این صورت که به یک جهت خاصی اشاره میکنه و میخواد برای اون جهت تأکید کنه. I know how you feel is a way of saying I understand. من میدونم که تو چطور احساسی میکنی یا احساسی داری. یک روش از گفتن I understand، متوجهم، به این معنیه. Notice the emphasis on feel. دقت کنید به اون فشاری که روی کلمه feel هستش. The speaker wants to show empathy and understanding. اون گوینده میخواد که همدردی و درکش از اون مسئله رو نشون بده. I still don't know where everything is. I still don't know where everything is. من هنوز نمیدونم که مکانها، جاها کجا هستن. Notice the word order of where everything is. دقت کنید به ترتیب کلمات everything is. The subject everything comes before the verb is. میگه فاعل جمله اون که everything هستش قبل از فعل is میاد. This word order is different from the direct question. این ترتیب کلمات متفاوته با سوال مستقیم where is everything. به این صورت منظورش اینه. و سومین مکالمه ما calling for help، یعنی تماس گرفتن برای کمک خواستن. یه اتفاقی افتاده در اینجا. پیتر و گیل هستش. پیتر میگه Hey, that car just ran a red light and hit that truck. That car just ran a red light and hit that truck. اون ماشین همین الان چراغ قرمز رو رد کرد و به اون تراک، به اون کامیون زد. Is anyone hurt؟ آیا کسی صدمه دیده؟ I don't know. من نمیدونم. Let's call 911 یا میتونیم بگیم 911. بیا تماس بگیریم با شماره 911 که یه شماره اورژانسیه. Hello, I'd like to report the car accident near the post office on Charles Street. It looks like a man is hurt. Yes, it just happened. Okay, thanks, bye. یه بار دیگه. Hello, I'd like to report the car accident near the post office on Charles Street. من میخوام یک گزارش تصادف ماشین رو بدم در نزدیک اداره پست در خیابان چارلز. It looks like a man is hurt. به نظر میرسه که یه مرد آسیب دیده. Yes, it just happened. Okay, thanks, bye. بله، همین تازگی اتفاق افتاده. اوکی، متشکرم. بای، خداحافظ. What did they say? اونا چه گفتن؟ They're going to send an ambulance and a police car right away. They're going to send an ambulance and a police car right away. آنها میخوان که یک آمبولانس بفرستن و یک ماشین پلیس همین الان. Right away به معنی now، همین الان هستش. Good, they're here. خیلی خوبه، اونا اینجا هستن. I hope the man is okay. امیدوارم که اون مرد عالی باشه. I know you have to be so careful when you are driving. متوجهم، میدونم تو باید خیلی مواظب باشی، مراقب باشی وقتی که داری رانندگی میکنی. نکاتی که در اینجا هستش Hey, this expression is used to show surprise. این اصطلاح استفاده میشه برای نشان دادن حالت تعجب. Surprise. Notice how that car just ran a red light and hit that truck is said with a lot of energy. این جمله با انرژی بیشتری ادا میشه. That car just ran a red light and hit that truck. Is anyone hurt? کسی صدمه دیده آسیب دیده؟ This is a yes no question. این یک سواله. Yes no هستش. So the intonation rises at the end. لحنمون در انتهای جمله به طرف بالا میره. Is anyone hurt? Is anyone hurt؟ به این صورت. Notice how this question is asked in a worried way. دقت کنید وقتی که این سوال پرسیده میشه در یک حالت نگران کننده ای.
این شماره 911 is the phone number you dial for emergency services. برای خدمات اورژانسی شما شماره رو میگیرین. The person who answers will ask you questions about the emergency situation. اون کسی که جواب میده چند تا سوال میپرسه از شما در رابطه با اون موقعیت اورژانسی and then send out the necessary emergency services و اون خدمات لازم اورژانسی رو میفرسته which may include police officers, firefighters and an ambulance که ممکنه شامل افسرهای پلیس، آتش نشانها و یه آمبولانس باشه. I'd like to report the car accident near the post office on Charles Street. این جملمون. Notice how the keywords car accident, post office and Charles Street are stressed. دقت کنید که این کلماتمون کلمات کلیدی هستن و باید استرس داشته باشن. به این صورت I'd like to report the car accident near the post office on Charles Street. به این صورت These are the important details that the emergency services need. اینا اطلاعات مهمی هستن که اون خدمات اورژانسی نیاز دارن. It just happened به این معنی is a way of saying it happened a moment ago. به این معنی که یه لحظه قبل اتفاق افتاد. Notice the stress on just. دقت کنید به استرس برای کلمه just. It just happened. Which emphasizes that the accident happened very recently. که تأکید میکنه که این تصادف خیلی اخیر اتفاق افتاده. What did they say? Notice how say is emphasized. What did they say? What did they say? But the intonation falls at the end of the word. This is a what question, so the intonation falls at the end. What did they say? What did they say? به این صورت intonation ما، لحن ما در آخر جمله به طرف پایین میاد، افتانه. اینم بود از این 3 مکالمه دوستان. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، عضو کانال ما بشین، زنگوله رو بزنید. ما هر شب یه ویدیو در رابطه با یادگیری زبان انگلیسی، مکالمه، لغات، گرامر، داستان، متن‌های مختلف رو میذاریم. امیدوارم که براتون مفید باشه. تا ویدیوی دیگه بدرود دوستان.